بفرمایید شام. هر هفته 4 شرکت کننده که خیلی هم خوب همدیگر رو میشناسن و ما همونا رو خوب میشناسیم. این چه افتخاری خانم آقداشلو. این گروه برای هم آشپزی میکنن و به هم نمره میدن. این من و تو مده ما رو چاق کنه. من و تو هم خرابکاری داره، بعدگم سوخت نمیذارین که. هم لحظه های خوشمزه بسیار. فکر کن بهت میگن تلویزیون من و تو داره فیلم برداری میکنه، نورا رو اسپاتلایت انداختن، خیلی سخت. تا ببینیم در شب آخر هر گروه چه اتفاقی میفته. سپیده و هانری و سوبر خیلی زحمت نکش، من میخوام ببرم. بفرمایید شام. مهمون دارم امشب، ویژه لس آنجلس پاردی میکنیم حسابی با چهره های آشنا و محبوب. اگر فکر میکنین شما برنده جایزه این کوه خوندی عزیزم. من میتونم امتیازمو پس بگیرم خواهش کنم برای شوبر؟ کات. خانوم ها آقایان با درود بیکران، امیدوارم خوب خوش سرزنده و تندرست باشید. شب دوم از این گروه جذاب با شرکت هانری و شهره آقداشلو عزیز و شوبرت آواکیان و سپیده دوست داشتنی. ما رو بین ماراشون کلفته اونجا. بله عرض میکردم خدمتتون شب دوم این گروه آماده پخش داریم، میخوایم بریم با همدیگه آغاز کنیم. شیر و خورشید و عشق است. اما پیش از اون بریم سری به شب نخست بزنیم، یه حافظه‌ای تازه کنیم برای دوستایی که از همینک به ما پیوستن به ویژه، ببینیم چه اتفاقی افتاد. نخستین میزبان این گروه شوبرت آواکیان عزیز بود. هانری اومد، مهمونم کیه؟ بابا این چه شهره جون پیشتر اومده بود، سپیده هم خودشو رسون. این چه افتخاری خانم آقداشلو. سپید جان بله چقدر خوشحالم شما رو میبینم. بدین ترتیب این گروه آغاز شد. خیلی خوبی هم خیلی. چقدر به اون خوش بگذره. می‌دونستی که تولد شوبرت هم هست. شوخی میکنی؟ Happy birthday to you. Happy birthday to you. زادروز شوبرت هم بود در شب میزبانی منزل. Happy birthday to you. دیشب خیلی خوش گذشت، خوشحال بودم که بچه‌ای که با هم دیگه افتاده بودیم هم خیلی فازا با هم دیگه مناسب بود و خیلی مثبت بود. دیدن شهره جان آقداشلو که دیگه اصلا بهترین سورپرایز بود. به من و تو باید اینجا درود بفرستم برای انتخاب مدال، این گروه. مدال بدیم. مدال باید بدم به من. آقا بهتر از این نمیشد. نه واقعا. خدا. من گروهمون رو خیلی دوست دارم، چون هممون خیلی آدمای راحتی هستیم دیگه. ما داشتیم از خوشی می‌بردیم، هی به هم دیگه نگاه می‌کردیم میگفتیم جمع از این بهتر نمیشه. با یک شات نوشیدنی گلوسوز فکر می‌کنم اگه خود من می‌خواستم یه گروه انتخاب کنم برای این کار دقیقاً همین آدما رو انتخاب می‌کردم. خیلی بهمون خوش گذشت. واقعا خوش گذشت. خیلی یه شب به یاد ماندنی بود. اولا آدرس رو که گرفتم و رسیدم دم در خونه شوبرت که فهمیدم شوبرت تولدش هم بود. بعد اولین چیز پرسیدم کیا هستن توی گروه. وقتی دیدم سپیده و شهره جان هستن خیلی بیشتر سورپرایز شدم و خوشحال شدم. خیلی خوب بود. ما هم از این گروه راضیم. پیش خوراک شوبرت سالاد اولویه بود که بچه‌ها گفتن به به. خوراک اصل کاری خورشت قیمه و برنج بود، تدیکش یکم نرم شده بود. دسر بستنی ایرانی بود، از بیرون خرید خودش دیزاین کرد. والا یکی از پر استرس ترین روزهای زندگیم بود، برای اینکه گفتم من این کارو نکرده بودم. من تو عمرم اصلا اینقدر تو کیچن وای نستاده بودم که تو این یه روز من زحمت کشیدم. به خدا اصلا هم گرمای این اجاق گاز از یه طرف، هم نروس بودن اینکه چجوری داره غذا در میاد از اون طرف، هم دایرکتور بهت میگه خب الان داریم فیلم میگیریم، نورا دارن میپزن. اصلا اوقاتی بود، ولی استرسش آخرش تموم شد با خوردن و خوشگذروندن و دیگه یواش یواش استرس کمتر شد. ولی کلا غذا پختن سخته برادر، خیلی سخته. بله. حالا شوبرت 3 شب میری مهمونی، خوبیش اینه تو دیگه تموم شد کارت.
باورم نمیشه هنوز که شوبرت تو این برنامه شرکت کرده. بخواد اولا یکی این که خیلی زیاد اهل جلو دوربین رفتن نیست، دوم این که غذا من تو زندگیم ندیدم شوبرت تو آشپزخونه باشه. سپیده میگفت بابا چرا اینقدر بیگ دیلش کرده بودی، دیگه غذای ایرانی که کاری نداره و اینا، تو هم یه ذره غذای سختی انتخاب کردی ولی میتونستی یه ذره راحت‌تر باشی، خیلی نروس شده بودی. گفتم تو فکر کن حالا خودت این کارو نکرده بودی تا حالا برای اولین بار، مثلا چه میدونم خیاطی نکردی تا حالا، فکر کن بهت پارچه بدن و نخ و سوزن بدن بگن شما یه لباس باید بدوزی و تلویزیون من و تو هم میاد فیلم برداری میکنه، نورا رو اسپاتلایت انداختن وسط این دوختن، بعدم آخر شب مهمونی که میاد مثلا امکان داره خانم شوراق داشتو باشه، بعد این لباس شما رو بپوشه. بعد یه ذره فکر کرد گفت نه راست میگی خیلی بده این. گفتم بس واسه همین دارم میگم الکی نیست، واسه من اولین بار سخت. تو عالی بودی. وای چه باحال. دیشب من برای اولین بار فرق بین میز چیدن یه خانم با یه آقا رو به چشمم مشاهده کردم. با رسم شکل جوری که میزو چیده بود، مثلا بشقاب رو گذاشته بود، دستمالا رو گذاشته بود، قاشق چنگال لیوان سر جاش بود، ولی مثلا مزه چیزی روی میز نبود. باز ما با هم دیگه نگاه کردیم، بعد گفتیم خب حالا اردوف چیه؟ اردوف رو اومد سالاد اولویه تو سوپ خوری، 2 تا سوپ خوری کوچولو، زیتونا رو هم ردیف دین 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 اینجوری ردیف شد و قطع. گفت خودم مدل دادم. گفتم باریکلا خیلی کار خوبی کردی. ولی واقعا خوشمزه بود سالاد اولویه‌اش، به طوری که شک کردم. یواش گفتم که شوبردین خودت درست کردی. آره به خدا خودم درست کردم. فیلمش هست. بعد گفتیم خیلی خوب، سالاد اولویه رو خوردیم که واقعا خوشمزه بود. قیمه اومد رو تو ظرف آش ریخته بود، خورشته شد. پلوش هم خب خیلی ساده و تق گذاشته دارم، ولی خوشمزه بود. به هر حال نوش جان، خدا رو شکر. خدایی واسه یه کسی که واقعا آشپزی بلد نیست و هیچ موقع کاری نکرده ولی خدایی باز خوب در آورده بود. خب طبیعتا یه ذره نمکش کم بود، اونم مال بی تجربه اینه که مثلا توی آشپزی مثلا در حین مزه پخت نکرده بود، ببینه نمکش کم زیاده، اینا هم پخته بود. خدا دیگه من نمک ریختم حتما خدای اوکیه. من و سپیده یک کیلو می‌خوردیم، هر گفتیم نمک حیوانی دویدم، نمک رو نورد. ما می‌خواستیم من بهش ثابت کنیم که خیلی کمه. میگه نمک رو بده مثل اینکه شهره جون منتظر این بود. من گفتم شهره جون میشه لطفا اون نمک رو به من. بعد گفت نمک اول برای خودش دیم، بعد داد به من. دیگه اونجا ما زدیم زیر خنده با سپیده و شهره جون. بعد دیگه خودش اومد گفت آره بابا من میدونم من بازندم. نه برنده است از نظر من. کلا خب از اکت بچه‌ها فهمیدم که نمک میتونست بیشتر باشه برای قیمه. خب من نمک رو کم ریخته بودم. ما که پدرش در بودیم از گفتیم نمک و اوورد همینجوری بیشتر نگاه می‌کردم، گفت خیلی کمه. ما گفتیم اصلا نداره نمک، خیلی کم نیست، اصلا نمک نداره. عالیه شهره جون. شهره جون نمک رو نگاه کن. یاد سمد افتادم. من نمک رو اینجوری ریختم، من همه صبح پایی. سمد پلو اینجوری می‌خواد. سمد اینجوری میگفت ناظم آقا گفته دست به این نداریم. ناظم آقا گفته چشمک الان شده. من و تو گفتی که نمی‌تونی بلند کاظم نه میگه نه گفت ناظم نه کاظم، میگه کاظم که بهتره. راست میگفت اسم اقلا ناظمم شد اسم. شاخار. کاظم که بهتره. یادی کنیم از پرویز صیاد عزیز و بزرگ. من فکر میکنم مثلا نمره هاشون هلو هوای 5 و 6 به چرخه. نه هر سه اینا شاید سپیده تا همه 8 رفتن. بره. همه تا 8 رفتن. من امشب به شوبرت 8 میدم. من به شوبرت امتیاز 8 دادم از 10. دلیلی که این کارو کردم به خاطر که من به کل قضیه تماشا میکنم. مثلا اگه رفته بودیم خونه یه نفر که آدم انتظار داره طرف کلی این کار است، مثلا خونش رفتی یا شنیدی یا میدونی که 100% تو این قضیه مثلا تجربه داره، انتظار یه ذره بیشتره. بنابراین دلیل نمره دادنم این بود، برای که من بیشترش رو به افرتش دادم. 2 امتیازی که کم کردم، یکی این برای که 2-3 بار ازش خواستم برای من شراب بیاره یا شراب من فکر هی یادش رفت واسه همه چی آورد، مال منو یادش رفت. اون 1 امتیاز. یکی هم خب غذای نمک نداشت، این 2 امتیاز.
وگرنه واسه بقیه چیزا من بهش پوان خوبی دادم. چه تیز ناخونایی سپی. ازش بهش افتخار میکنم واسه کاری که ارائه داد. بسیار عالی. من امشب به شوبرت نمره 8 میدم. من 8 بهش دادم برای اینکه یکی ازش کم کردم برای انداختن اون موز توی بستنی مورد علاقه من. یه نمرم ازش کم کردم برای ریختن سالاد لوبیا توی ظرف سوپ که دفعه دیگه اگه مهمون دارن نتونست کسی کمکش بکنه خودش بدون اون تو نذاره. امشب من به شوبرت نمره 8 میدم. نمره 8 رو دادم بهش. 2 نمره‌ای که خب قانون بازیه، باید اگه چیزی رو اشکال میدونستم کم کنم. یکی این که نمک خورشتش کم بود و یکی این که توی سالاد و لوبیا قاشق نبود. یعنی من اول با قاشق تمیز خودم برداشتم، بعد خوشمزه بود سالاد و لوبیا، واقعا میخواستم دوباره بخورم. بعد هرچی نگاه کردم دیدم خب با چی، من که اصلا خیلی بده که با قاشقی که من استفاده کردم دوباره بزنم تو سالاد و لوبیا. ولی خب شوهر جون سمارت بود، باهوش بود، قاشق تمیز خودشو گذاشت، خودش با چنگال خورد، منم از همون قاشقه استفاده کردم. به خدا خوشحالم الان خوشحالم برای اینکه اون مشقتی که من کشیدم توی آشپزخونه تموم شد. از این به بعد فقط مهمونیه و خوشگذرانی. بعد دیگه بچه‌ها رو شناختم، فهمیدم کیا هستن. خیالت راحته. مطمئنم از این به بعدم بچه‌ها میترکونن و خیلی هم خوش خواهد بود. بسیار عالی. شوبرت در شب میزبانی منزلش 3 تا 8 گرفت که شد 24 امتیاز. حالا امشب میریم خونه میزبان دوم ببینیم او کیست، چی میپزه و چند میگیره. واقعا شاکر خدا هم که من شب اول نبودم، بلکه سخته. من to be honest with you، حالا هر چقدر بلد باشی آشپزی بکنی، این کارو بکنی، همه این کارا رو با تایمینگ فیلم برداری اینا کردن خیلی سخت تره. یعنی من آردی خودم واسه خودم استرس دارم، چون امروز روز منه و دارم میگم خدا من چجوری بکنم که مثلا اگه دارم تهدیک درست کنم تهدیکم اشتباه در نیاد یا نسوزه یا مثلا شل نشه. سخته، خیلی سخته. ولی خدا رو شکر من روز اول نبودم، ولی خوشحالم روز دوم، چون یه تجربه کسب کردم و روز دوم منم دیگه از 2 روز بعد دیگه خیالم راحت، یه نفس راحت میکشم. شکر. بریم ببینیم امروز چیکار میکنی سپی. سپیده واقعا با سلیقه است، خیلی. یعنی ما چندین بار که خونهشون شام دعوت بودیم، مخصوصا روز شکرگزاری تانکسگیوینگ، خود واقعا یه منیوی خیلی خاصیه، همه رو A to Z خودش درست کرده بود و خیلی نکته سنج سپیده. نکته سنج. آقا پیش خوراکمون ارز و سالاد داریم. یعنی ارزه داری سالاد درست کن. فکر کنم ارز و سالاد. پیش غذای امروز که من براتون تهیه دیدم و میخوام براتون درست کنم اسمش هست ارزو سالاد که در اصل یه سالاد یونانیه و خیلی خوشخوراکه و مواد اولیه‌اش میتونم بگم تقریبا موادی که تو سالاد شیرازی ما میریزیم که همون پیاز و گوجه و خیاره ولی با ابعاد بزرگتر، و پاستای ارزوه که این یه نوع مثل نودلزه ولی قیافه شبیه برنج، خیلی لذیذ و اینطوری نرمه. البته من نرمترش رو دوست دارم. پاستایی رو که درست میکنین یا نودلی که درست میکنین باید بذارین کاملا سرد بشه. ما میخوام این در اصل سالاد سرده و دلیلی که این و ببخشید یادم رفت اینو بگم، در ضمن چیزم داره، آلیوم داره که زیتون سیاه یونانیه در اصل، دیگه لیمو، بعد خنزل پنزلایی که میریزیم مثل فلفل و نمک و نمیدونم آب لیمو، روغن زیتون. من از سپی بگیرم دیگه نمیتونه حرف بزنه. خب من اینا رو الان که درست کردم، الان اولین کاری که باید بکنم زست یه لیمو رو باید توش بریزم. زست لیمو رو هم که من اینجوری میریزم، یعنی دیگه حالا رنده خیلی ریزه که برای این کار ساخته شده که اون سفیدا توش نره، در از فقط روی لیمو بره که عطرش رو فقط اون رویه رو میریزی؟ حالا اینم دل بخوای اگه زیاد دوست ندارین عطر لیمو کمتر بریزین، ولی من چون خودم لیمو دوست دارم به سلیقه خودم بیشتر میریزم دیگه. ببینم چیکار میکنی دیگه. بهتر. آها دادون دست. پیش غذا ارزو سالاد؟ چی هست ارزو سالاد؟ من نخوردم تا حالا. شایدم خوردم، نمیدونم اسمش ارزوه، نمیدونم. آره بعد ببینیم. حدسم اینه که مثلا از این پاستا سالاد مانند باید باشه، هرچی از پاستاییه توش، حالا نمیدونم. حدس میزنم. درست حدس زدی. حالا بعد زست من
به این آلیوا رو اضافه میکنم. زیتون یه ذرم میتونین آب زیتونا رو توش بریزین، یه ذره خوشمزه‌ش خوشمزه‌اش میکنه. این سیاه نیست که این الان یه مقدار بنفشه. سرکه انگور سفید یا شراب سفید بهش اضافه میکنم. شراب سفید هم اضافه میکنیم. نه زیاد. کم. بقیه‌اش بدم بخورم. بعد این لیمو، همین لیمو رو که زستش کرده بودم یه ذره فشارش میدم اون آباش توش را بیفته. مثل انار آب لمبوشه. بعد اینم آب یه دونه، البته بازم گفتم بستگی داره که لیمو چقدر بزرگ و کوچیکه دیگه، به سلیقه خودتون. مثل که یه هسته رفتین تو، وای خدا دستتو داری میشوری تو ظرف که سپی. هر کی هسته رو بخوره یه جایزه بهش ای میدم. بابا این چه طرز آب گرفتنه. ارزو سالاد نمیدونم چیه، ولی واقعا دلم میخواد بدونم چیه. ارزو سالاد ایتالیاییه نه یونانیه. و دوست دارم، خوردم قبلنم، خیلی هم خوبه اشتباه میکنی. اگه اشتباه نکنم. خب خودم تا حالا درست نکردم ارزو سالاد، نمیدونم، فقط خوردم، رفتم رستوران اوردر کردیم خوردیم. اینم گربه ایه که سپید خیلی دوستش داره، فقط امیدوارم سمت غذا نره چون اینا موهاشون بد میریزه. سپید جون همینجور که داری آشپزی میکنی از خوانندگیت برامون بگو، از این هنری که داری. چی شد اصلا بری خوانندگی رو آوردی؟ با سیلوت بودی نه؟ من تقریبا بیش از 30 ساله که آمریکا هستم، میشه تقریبا 35-6 ساله. من بچه بودم، بچه که یعنی مثلا توی دوران 13-14 سالگیم تقریبا میشه که اومدم آمریکا. قبل اون خب کار خاصی نمی کردیم که فقط مدرسه میرفتیم میخوردیم و میخوابیدیم. قدر اون روزای خوبو که پدر مادر ازت مراقبت میکنن رو زیاد ندونستی، ولی همیشه همینجوره، بچه نمیدونه این چیزا رو تا بعدن. بعد که اومدم آمریکا خب تحصیلاتم رو اینجا رفتم مدرسه و تحصیلاتم رو ادامه دادم ولی همون توی دبیرستان که بودم با یه گروه لوکال توی مریلند به نام گروه ستاره، بچه‌ای بودن اینا که یه گروه بند ایرانی داشتن، خوانندگی رو با اونا شروع کردم. ولی در اصل خوانندگی رو من در مثلا بگو از سن 5-6 سالگی، چون خواهرایم هر دو خواهرهام که از من بزرگترن هر دو میخونن، ولی خب نه خوانندگی حرفه‌ای، مثلا خونه واسه خودمون و مهمونی و از اینجور چیزا. منم خوندن خب اونا رو میدیدم و یاد گرفتم و میخوندم. خب من خیلی بچه تر بودم و مامانم هم خیلی مشوقم بود، میگه قربونت برم صدات خیلی عالیه. بعد anyways از اون زمان که شروع کردم، ولی مریلند که رسیدم دیگه با اون گروه شروع کردم و مثلا برنامه میرفتیم و برنامه مثلا توی قسمت شرق آمریکا، مثلا نیویورک و نمیدونم واشنگتن دی سی و ویرجینیا و این شهرهای ساحلی شرقی آمریکا. بعد از اون با یه بند دیگه آشنا شدم و همکاری داشتم و یکی از دوستانی که اونجا داشتیم، دوستان خانوادگیمون بودن که به من پیشنهاد دادن که من بیام به حالت حرفه‌ای، یعنی با دادن آلبوم یا سیدی. اون موقع گفتن آلبوم بده یا سیدی بدی بیرون، الان دیگه این چیزا معنی نداره. به من پیشنهاد دادن که بیام لس آنجلس، برای که خب مرکز این همه این قضایا اینجا بود. من با اون بند اومدم، یعنی به امیدی که با اونا همکاری داشته باشم اومدم لس آنجلس. حالا جالب اینجاست که با اون بندی که من قرار بود اینجا کار بکنم هیچ اتفاقی که نیفتاد، هیچی. من بارو بندیلم هم جمع کردم، می‌خواستم برگردم مریلند پیش خانوادم. دیگه قسمت بود که نرم دیگه. یه نفر بهم زنگ زد و توی یه دونه کلابی دیوید بتسامو رو دیدم، گفت شهبال دنبال خواننده میگرده و این چیزا. اون موقع من دیگه از بند ایرانی اومده بودم بیرون، با یه بند آمریکایی کار میکردم، اسممون بود In the Rain. تو بارون. In the Rain نه بارون، یعنی In the Rain یعنی نمیدونم Rain میشه اون چیزایی که به اسب میبندی، یعنی افسار اسب، یعنی کسی که تو کنترل در است. anyway با اونا کار میکردم. من به دیوید گفتم امکان نداره، من اصلا کار دیگه از ایرانی زده شده بودم سر اون قضیه که اومده بودم اینجا، مثلا دیگه جوان بودم، کلی امید و اینا اومده بودم اینجا و هیچ اتفاقی نیفتاد. سپی فقط صورتتو تو سالات نشستی. بعد دیگه اینقدر دیوید اصرار کرد که بیا برو شهبال. گفتم آقا من نمیخوام کار گروهی بکنم. دیگه بقیه داستان خودتون میدونین دیگه. قسمت بود که بمونم، قسمت بود که با شهبال همکاری بکنم. آخر سرم یک تجربه شد که واقعا من تا امروز از شهبال سپاسگزارم، به خاطر که بهترین تجربه بود که من میتونستم داشته باشم.
که همکاری بکنم با 2 نفر دیگه، هارمونی خوندن و این چیزا. اونم یه داستانی بود و که بعدم یه آلبوم تکی اومد و امروزم در خدمتش. و آهنگ کش اومد من بیرون یه دستمو پاک کنم، ببخشید. و جزیره و کش که به کش که وقتی رفته بودیم. خب همونجوری که دارم باهاتون حرف میزنم این غذایی رو بزنم اینجا. این نمکه که من نمک کوشر استفاده میکنم. همینجوری که داشتی با اون حرف میزنی در صورت تو شستی. ارزو سالاد. چی شده شوری جون؟ اگه بخوام حدس بزنم ارزو سالاد چیه که دارم سعی خودم رو میکنم، نمیدونم. اسم که فارسی نیست. شاید مثلا قفقازیه، شاید ناتوانه از حد زدن، شاید خیلی مواد توشه، مثلا به جز کاهو و اینا چیزای دیگه هم توشه. شما نمیدونی چیه؟ سالاد یونانیه میگه خودش. مهمترین کاری که میتونین بکنین، البته اونایی که خانم‌های ایرانی که ماشاءالله همه استاد این کاران، ولی اگر آقایون دارین نگاه میکنین میخواین یاد بگین چیکار کنین، همیشه غذاتون رو بچشید. برای اینکه حتی اگه من نمک و فلفل آردی زده بودم به این، الان چون دوباره پاستا رو بهش اضافه کردم باز باید چک بکنیم. یادتونم نره نمک زیاد نریزین چون ما توش زیتون داریم، زیتون خودش آردی شد. بذار من یه دونه از همه چی وردارم بذارم اینجا بخورم ببینم. ببخشید. به به. خوبه؟ این الان پرفکته. ایچ خوبی یعنی میتونی از قبلم درستش کنی و بذاریش. بمونه. حالا تو یخچال بذاری خنک میمونه. تو هوای آزادم اگه زیاد گرم نباشه میتونی نگهداریش کنی. این ظرف که میخواین سرو بکنی من قشنگ تمیز کنی که زیاد سپلش نداشته باشه. نپاشه دور و برش. این دسته گل نگاه کنی. عالی کار کردی سپی. حالا این آماده است. اینو میتونیم بذاریم کنار. این سالاد ارزومونه یونانیه و اینا. حالا میریم سراغ خوراک اصل کاریمون. لوبیا پلو داریم سپیده پز. بعضیا لوبیا پلو رو با گوشت تیکه‌ای درست میکنن، بعضیا با چرخ کرده. بریم ببینیم سپیده چیکار میکنه. رفته برای لوبیا پلو سپیده. اصلا بخور و برو. لوبیا پلو. آره غذای اصلیش لوبیا پلوه. این ماهتابه است، روغن توشه. الان چی بگم من؟ اینجا الان روغن رو روشن کردم که توش پیاز داغ رو شروع کنم. اینجا یه مقدار پیاز داریم، پیازای خیلی ریز نگینی شده. گوشت قطعات کوچیک اینطوری کیوب‌های کوچیک تقریبا، چون از این بزرگتر نمیخواین. و این گوشت رو من شستم. یه دفعه غذا درست کردم گوشت رو همینطوری ریختم، پدر منو در آوردن. به خاطر بیننده های ایرانیمون من گوشت رو شستم از قبل. اینجا آماده است. اینم پوره گوجه است که استفاده میکنم و در ضمن یه مقدار رب که اونم الان براتون میذارم. اون ربو بعد ظرف. عالی کار کردی تا اینجا. الان من پیاز رو اضافه میکنم. همین هیچ کاری نکردی، عالی کار کردی. آره دیگه وقتی زیرش زیاد میکنی مایتاب ذوب شه. خب آخه سپیده جان لوبیا پلو با ارز و سالاد، اقلا یه سالاد شیرازی مشتی اینجوری با لیمو همونه فقط گل درشتره. نانو اینجوری چیزا درست میکردی با لوبیا پلو بیشتر میومد. ولی خب لوبیا پلو سپیده پز باید خیلی خوب باشه. عالی میتونه باشه. اصلا ببین ناخونای سپیده خودش جای چنگال میشه استفاده شه ازش. ناخونو فرو کنه تو گوشت از اون ورش میزنه بیرون، بس که تیزه. لوبیا پلو سپیده پز. گفتم این آشپزه. لوبیا پلو خیلی تعدیگ لوبیا پلو. واو. شرط میبندم این خیلی خوب خواهد بود. لوبیا پلو سپیده پز یعنی میخواد خیلی دیگه مختص بره. آره دیگه. سپیده باز باید یه کاری بکنه دیگه. تواناییشو داره. لوبیا پلو سپیده پز باید خوب باشه. گفتم دست سپیده خوبه برای غذا. خوردی دستپختشو قبلا؟ زردچوبه ریخت چه قدم ریخت. این پیازامون درست سرخ شده بود، گوشتو اضافه کردیم، یکم زود نریختیم گوشتو. به تو چه مربوطه. وایسا حرفتو بزن شب رد شه دیگه. ای بابا سپی عزیز ادامه بده. بذار فکر کنم الان باید چی کار کنم اینجا. بچه یه دقیقه وایسین ببخشید، برای که من الان باید ربم هم بیارم بذارم اینجا، چون من الان تو این باید رب بزنم بعد پوره گوجه رو بریزم و اینا. اینم تقریبا 2 قاشق من اینجا رب گذاشتم، ولی نمیدونم الان چقدر میخوام استفاده کنم.
اول پوره گوجه رو میریزم. نه دیگه اول رب سرخ میکردی، چون این گوجه الان آب داره دیگه، رب سرخ نمیشه. سرخ بشه. به من چه؟ به تو چه؟ آیه طغرل خان به تو چه ربطی داره؟ بریم استراحت کنیم آقا، بریم درنگ کنیم. برگردیم پیش سپیده عزیز، دوست داشتنی و خوش صدا. سپی جون، همینجور که داری کار میکنی از همسرت برامون بگو، ما ندیدیمشا. کجا آشنا شدی؟ چجوری همدیگر رو دیدید؟ قصه آشنایی من با همسرم جالبه، به خاطر اینکه خب این وقتی آشنا شده بودم باز اسمش رو به من گفته بود دیگه. مثلا من گفته بود اسم من دیله، میشه D-A-L-E. خدای من تو اون موقع اسم دیل نده، دیوید شنیده بودم ولی دیل نشنیده بودم. هیچ. شب دوم رفتیم یک کلابی و این چیزا، بعد اومد، منم درینک خورده بودم، با دوستم داشتیم پارتی میکردیم، دیدم این از اون دور اومد تو، اینجوری پریدم طرفش، گفتم های I love you دیوید. این یه دفعه چشاش انقدر شد، نه تنها اسمش رو اشتباه گفتم، روز دوم بهش گفتم I love you. این بدبخت خوشگیش زده بود، بعد برگشت گفت اسم من دیله. گفتم دیل فرق نمیکنه، it's okay. ولی خیلی جالبه. الان از این موقع این داستانشو من تعریف کردم، شوبرت هر موقع مثلا میاد خونمون میگه دیوید چطوره؟ دیوید USA. میگم دیوید خوبه بعد از 30 و خورده سال ازدواج. دیوید USA. از همینجا سرچشمه گرفته به نظرم. لوبیا پلوی سپید پس من فکر میکنم خورش درست میکنه، ولی خب اینم یک غذای اصیل ایرانی، رفته سراغ غذای اصیل ایرانی. به نظر ساده میاد ولی ساده نیست. برنجش باید اینجوری که میدونم برنجش نباید پخته باشه، وقتی که آدم آبکشش میکنه باید یه جورایی زنده باشه. بعد لوبیا ها رو مثل اینکه لوبیا بود دو مدل دیگه با گوشتای ریز ریز سرخ میکنن. من درست نکردم برای همین نمیدونم. من خودم لوبیا پلو رو خیلی دوست دارم، ولی تهدیگ اگه داشته باشه که خدایی. شوبرت تو باید تهدیگای منو بخوری، تو تهدیگ طغرل رو باید بخوری، اون وقت میفهمی تا حالا تو زندگی تهدیگ نخورده بودی. خطرناکترین بخش امشب واسه من اینه که برنج خوب از آب در بیاد، یعنی تهدیگش نسوزه، شکل نشه. این تریکی ترین قسمت برای ما اون کار. بخشش خیلی مهمه. برای من تهدیگ باید یه ذرم کریسپی باشه، یعنی سوخته هم باشه دیگه بهتر، و کاشکی که انداخته باشه تهدیگ رو دیگه. اصلا برخورد میکنم. اینم لوبیامون سرخ شد، من نظرش رو خاموش کردم به اندازه که میخواستم، فقط یه تفت ساده که بعداً قاطیش کنم وقتی گوشتمون پخت، مثلا تقریبا 50 دقیقه 40 دقیقه اینطورا اضافه کنم، یه نیم ساعت هم با گوشته بپزه که میکس بشه. در این بین این دوتا من یه برنج آبکش کنم که برنج آبکش داشته باشم که بعد بتونیم اینا رو بذاریم و بره بردم. برای شام آماده کنیم. من آمادم. حالا من چرا آمادم نمیدونم، اما خب آمادم. دوستان دسر امشبمون پاف پیستری هستش. چی شد؟ پاف پیستری اینه دیگه. بله دسر پاف پیستری که فکر کنم همون نوخامه ما میشه. اونم یه بخشی از این پاف پیستری ها هستش. پاف پیستری یعنی پیستری پف شده. پاف پیستری پیستری واو. امیدوارم از این خامه توش داشته باشه. ماهی باشه. شاید منظورش نوخامه یا کوچولو اگه مغازه‌های ایرانی داره. اصلا من میگم برنامه رو دسر امروز ما با پاف پیستری خمیره که اسمم داره. این همون پاف پیستری همون خمیریه که باش ناپلونی درست میکنن یا شیرینی‌های خیلی مختلف دیگه باش درست میکنن، ولی این نوع این فرمش با توت فرنگی و خام است. الانم برای درست کردن، چون من اینقدر که شکم اون غذا همه چی دوست دارم، شیرینی اصلا تو اهل شیرینی نیستم ولی میتونم درست کنم. ولی الان با استاد شیرینی رو صدا میکنم که شوهرمه، دیوید رو صدا میکنم الان براتون، بیاد منو کمک کنه که ما اینا رو براتون درست کنیم. هانی کاما عشقم. خود گلم منظورم تو نبودی. کی بودی؟ این شیرینی وای چقدر بده میگه عشقم، فکرم به من داره میگه عشقم، تو نگو به شیرینی ها داره تو که میگه. همیشه عشقمه. آخه اوکی. الان با چیکار کنیم؟ اینجا یه دونه رسیپی هم اینجا گذاشته بود واسه خودش، یه چیت شیت گذاشته بود یعنی تقلب که از روش بخونه. الان میتونم بذارمش اینجا. فکر کنم اول این فکر کنم شیر رو، این پودینگ وانیله.
پودرش رو من ریختم الان اینجا. 1 لیوان و نصفی شیر یعنی شیر معمولی، شیر اسکیم و دایتی اینا نیستش. اینو بهش اضافه باید بکنم. دیوید بلنده. دسر زده پاف پیستری، نوخامه‌ای میخواد درست کنه. پاف پیستری یک نوعی از نوخامه‌ای. خودش اصلا نمیخوره از این چیزا، اصلا توی دسر برای نیست. دیویده بیشتر. شوهرش خیلی دسر خوره، یعنی شیرینی خوره خفنیه، ولی خودش اصلا این اهل شیرینی نیست. حالا مطمئن نیستم پاف پیستری رو بتونه خوب در بیاره. بعد عشق بذاری تو غذا، چیزی که من دارم میشنوم از همه حرفه‌ای‌ها، و مطمئنم عشق میذاره که درست کنه، ولی چون خودش قرار نیست بخوره همچین چیز خوبی هم در نمیاد. حالا ببینیم دیگه. شوبرت پیش داوری نکنیم. در ضمن پاف پیستری رو خمیرش رو من آردی کات کرده بودم، پختمش، الان جداش کردم، یعنی وسطش یه دونه قاچ دادم که بتونیم دیوید دیرت شده؟ خنزل پنزلا رو لاش جا بدیم. سپی دیوید کار داره. این الان 2 دقیقه شد. حالا این ویپینگ کریمه که همون خامه شیرینیه در است. اینو ما باید توی این فولدش بکنیم، یعنی به همش نزنیم، اینطوری تاش بکنیم تقریبا توی اون چیز. چقدر؟ 1 دونه کاپ. پاف پیستری ها به نظر گنده میان، اسمش روشه پاف، گندن و تقلوان و اینا، ولی توشون پوکه. برای همین سنگین نیستن، برای دسر خیلی خوبن. آدم راحت میتونه بعد از شام مثلا یه دونه‌شو بخوره. کاملا درست. ولی اگر خامه توش داشته باشه، داره خامه داشته باشه به زور میشه نصفشو خورد. خامه تو فرنگی هم داره. آره به بیننده ها بگو ببینن که چی از کی فارسی یاد گرفتی. همه فکر کنن من به تو فارسی یاد دادم. بگو واقعا از کی فارسی نه یاد گرفتی؟ اصلا از مادر سپیده یاد گرفت. آها، مادر خانومه. برای اینکه این با مامان من اگه کسی نمیدونست، البته مامان من دیگه خدا بیامرزه، اون موقع میگفت این یه بچه برای به بچه‌ام اضافه شده، این مثل بچه‌ش حساب میکرد، این تقریبا بزرگ شد. حالا اینو با تونتون انجام بدم که خراب نشه. اینو یواش یواش با اون پوتینگی که داشتیم اینجوری تا میکنم، به همش نزنیم، از پایین میاریم بالا. فولدینگ. خب دیوید با 2 متر قد اونجا وایساده، بده کاری بکنه. باید انتخاب کنم آره انتخاب کنم. انگوش بزن تو شیرینه یا نه؟ شیرینه بابا جان. ببینم. نه اصلا شوره. بیا بده من نکن. بیا شیرینه دیگه. خامش نوشه جان. اوکی، این الان خاممون این میکسچرمون که باید بذاریم لای اینا الان آماده است. من لای اینا رو من لای اینا رو آردی یه برش دادم که آماده است. من الان نمیدونم چقدر باید از این بزنم این تو، هر چقدر که دوست داری. هر چقدر که دوست داری. یعنی هر چقدر که تو دوست داری. بیشتر بزن. ما خامه خوریم. دیگه له نشه. بیشتر. واقعا؟ نه دیوید بذار کم بزنه، بعد ظرف خامه رو برمی‌داریم میریم تو حیاط ما. از این برم این توت فرنگی‌ها رو لب استخ میشینی. اینا توت فرنگی تازه پامونو میذاریم تو آب، انگشت خامه می‌خوریم. 2 تا میذارم روی. 2 تا کمه. 2 تا کمه، یه دونه دیگه هم بذار دستت نلرزه بابا. میخوام ببینم این پاپ پیستری رو خودش درست کرده. بله. یا از بیرون گرفته. نه من دیدم شوهر جون. شاید از بیرون گرفته، چون اینام خیلی سختن. ولی اگر سپیده بلد باشه شیرینی بپزه، سپیده آشپز. بله اصلا پخت. من اینو 25 سال پیش از دوستم ژیلا ملکزاد یاد گرفتم که بهم آشپزی یاد داد. گفت مثلا میگفتم فلانی آشپزه، میگفت نه، اگر آشپز فقط غذا بلد نیست درست کنه، آشپز میتونه شیرینی درست کنه. یعنی یه چیزی رو بهش میدن بپزه درست کنه، حالا شیرینی باشه، غذا باشه، اردور باشه. برای همین اگر پاپ پیستری کار خودش باشه، من واقعا سکته میکنم. خدا نکنه، خدا نگید به شوهر جون کار خود سپید است. ما شوهر جون رو دوست داریم و نیاز داریم بهش. حالا بابا یکم خامش رو کمتر بمال، ما این ظرفو برداریم بریم لب استخ بشینیم انگشت بخوریم دیگه. شام و نهار که نمیدید. پاف پیستری رو اگه خودش درست کنه واقعا خودش درست کرده. ولی خواهش میکنم سپید چایی بده به ما امشب. میده. دیشب که چایی نخوردیم سردرد گرفت. آقا برو کنار چایی فیلم قشنگ برداریه بذار بغلش. کیه هانری اون تا؟ بله لاشونو با خامه پر بود. دیوید کو؟ دیوید او اس آ
کجا رفت؟ آی فیلم بردار یه وایت به ما بده ببینیم دور برمون چه خبره با سر رفتی تو ظرف خامه. آی فیلم بردار. هیچ. آقا تریپ امشب اگه دوست داشتی یا سفید بپوش یا سیاه یا جفتش. دیشب تریپ خاصی نداشتیم ولی امشب سیاه تم زده اگه دوست داشتی سفید بپوش یا سیاه بپوش یا جفتش. آره خوبه. خب من مشکی پوشیدم خیالم راحت. دمت گرم سپیده جان. هم هر سه تا مدلم دارم و میتونم و خیلی هم عالی. من واسه تمم امشب رنگ سفید و سیاه رو انتخاب کردم و یه میکسچری ازش انتخاب کردم. اولا رنگ مورد علاقه خودمه. دوم احساس میکنم که برای بچه‌هایی که دارن میان شاید راحت‌تر باشه که انتخاب کنن. یا سفید بپوش یا سیاه بپوش یا جفتشو بپوش. آسون. شطرنج. خیلی سال پیش یه دیزاینری بود به اسم کورش که سیاه و سفید فقط از رنگ‌های سیاه و سفید استفاده می‌کرد. بعد ما دخترای ایران دیگه خودمون با کورش کشته بودیم. مثلا لباس می‌پوشیدیم گرد بیاستین تا سرزانو نصفش سفید نصفش سیاه. گوش برمون یه لنگ سیاه یه لنگ سفید. کورش مدل کورش. خب من اینو بلدم این راحته. هر دو تاشم دارم توی کلازتم. این فیوریت پارت منه. تو اگه بزنه هم اینجوری میخوری اینو. خب دیگه فکر کنم کار من اینجا تموم شد. اینا رو میذارم حالا بعدا میام تمیز میکنم و این چیزا. برم آماده بشم که دیگه برگردم برنج رو شروع کنم بار گذاشتن برنج رو شروع کنم و بعدم منتظر باشیم که دوستان بیان. من و دیویدم میریم یه تنی با آب میزنیم. با امید دیدارتون به زودی. گود جاب هانی. بیا دیوید بریم. من ماهیم یقه هفته اوکیه یا پاچه دار اینجا فقط میپوشین شما؟ من نمیدونم فازتون چیه. ببین سپیده گفتم 100% رو حتما میذاره 120% میذاره برای غذا، ولی خب نوع غذایی که انتخاب کرده به نظر من خیلی خفن‌تر از این میتونست باشه، به خاطر یه آشپز حرفه‌ای که میدونم این کار است و بلده. دستماختشو خورده شاید قبلا. یه کاری داره میکنه که من اصلا نخوردم و ندیدم تا حالا به خاطر اون سپیده پزی که شده صفت این اسم. ولی کلاً به نظر من فعلا لوبیا پلو نسبت به قیمه خب خیلی راحت تر باید باشه، یا من نمیدونم چجوری درست میشه. حس میکنم درست کردنش راحت تره در مقایسه با غذایی که مثلا من انتخاب کرده بودم، ولی توی مسابقه با لوبیا پلو برنده شدن خیلی باید چیز خاصی درست کنی. بله اما خب شوبرت لوبیا پلو چون یه ملاتی رو برنج باید قاطی کنی احتمال شفته شدنش هست. جونم شوهر جون چی شده؟ منیوی من بهتره. ندیدیم مال شما رو که. فکر میکنم یعنی نمیدونیم که ما ندیدیم که. نه فکر میکنم یکی این که خب بالاخره به سختی غذا هم بله نمره بدیم دیگه. بله ای شوهر جون زبل. سختی غذا نه مال من سخت. چی آخه میخوای بپزی؟ ما که نمیدونیم که. تا ما نبودیم سپیده رفت آماده شد و لباس بعد از ظهرشو پوشید، حالا یا سفید پوشیده یا سیاه پوشیده یا جفتشو پوشیده. الان میریم مشخص میشه چیه پیشی. خب دیگه من رفتم حاضر شدم سریع اومدم الان برنجمو صاف بکنم دیزنیلندی شدی یا که لابلاش مواد رو بزنیم. لابلاش هم لای بلای برنج و مواد میزنیم و برمیداریم میره. این چی؟ یه ذره کمم بهش قشنگ بلا تکلیفه. نمک میزنم چون که آردی با نمک خیسونده بودم، زیاد نمک احتیاج نداره. زیاد احتیاج نداره، انقدر داریم خب کور میشیم که اگه تو نمکم خیسونده بودی. به دلیل زیغ وقت هر سه میهمان رو با هم آوردیم دوستان. خیلی خوش اومدین. بسیار عالی. تیپ و بین لشکر زرهی تیپ نیست که. ای وای دینگ دانگ. 30 ثانیه 30 ثانیه عقبه. 30 ثانیه عقبه. همونو که شما گفت دینگ دانگی که گفتی رو گفت. شمارش درسته دیگه. درسته بله خودشه بله. خودشه. قربونی برم خیلی خوشی او چه زیپ بلندی داره شلوارت. به محض اینکه زنگو زدیم دینگ اون دانگ یه جا گیر کنه 30 ثانیه بعد در رو باز کرد. نه تنها در رو باز کرد بلکه پرواز کرد به طرف ما و معلوم بود که واقعا از صمیم قلب آقا من نگران این زیپ خوشحاله که ما امشب مهمونش هستیم. اصلا اینکه پرواز کرد اومد بیرون ما رو بغل کرد
معلوم بود که میزبان خوبیه، مهمونش رو دوست داره. بله سپید خوشقلب، مهمان نواز، مهمان پذیر. به چه خونه قشنگی. خیلی خوشگله، خیلی خوشگله. بشینین. بچه آتش در دیوار خیلی داره. ناقابله. اینم ناقابله. اون از دیشب دیگه اینم از مکزیکو بردم. مهیکو. هی باید بگم. این صحنه انگار یه بار تکرار شده حالا بود. چون برده بعد بگه. دیشب برگشت گفتش که اینو از مکزیک بردم، بعد تو یه دونه داری واسه یه از مکزیک رسیده. بچه بشینیم، من یه دونه ویلکام کاکتل براتون درست کردم. الان براتون بریزم توی لیوانای تگری. کیفتون شوره جون بده، من برات نگه دارم تا آخر شب. دوستان بریم یه درنگی بکنیم، بریم ببینیم این کاکتل ویلکام کاکتل چیه. مهمانان سپیده رسیدن و رسما میزبانی این خانم زیبا و خوش صدا آغاز شد. بریم تو ببینیم چه خبره. آقا نارنج. به سلامتی، خیلی خوش اومدین. مخصوصا شما شوهرتون اولین بارتونه اینجا، خیلی خوش اومدین. سلامتی. گنات لخنگ. به من تعارف نکنید. وقتی اومدیم تو، نوشیدنی اول مارگاریتا بود و خیلی هم خوشمزه بود. مارگریت هایی بود که به حالت ایرانی درست کرده بودن که خیلی یونیک بود برام. من تا حالا اینقدر اومدم خونه سپیده نخوردم این درینکو. بهش گفتم چرا نمیدین و ما میایم، ولی خیلی خوب بود. بهار نارنج توش میکس شده بود و طعم بسیار یونیکی داشت. خیلی خاص بود. من عاشق مارگاریتا هستم. خیلی درینک خیلی هم خوشمزه درست کرده بود و هممون سر حال آورده بود. بعد میخواست رقابت بکنه با سوبرت. گفت شما همتون اومدین تو منزل سوبرت، تا وارد شدین بهتون یکی شات داد. حالا منم میخوام باش رقابت بکنم، میخوام بهتون یکی شات بدم. یه شات. مرسی سپی جون. من واقعا میل ندارم. اصرار نکنین به من. اینم باقی مانده اون شاتیه که زدن. دوستان بریم سراغ پیش خوراکمون که میخواد سرو بشه. بره روز ببینیم مهمونات چی میگن. ارزو سالاد ارزو. مگه سوپ قراره بخوریم؟ نه نمیدونم، سوپ نبود تو منیو. نه سوپ نبود. منم سوپ این ندیدم. برای سالاده. وزیرش این بالا چیه؟ سالاده؟ فکر میکنم. ولی این چیه؟ خب اینم فوله. فوله؟ یه این نمره فوله. کمش. آره درسته. این مال بول سوپه. درسته. یا سوپ بدیم من نمره رو شاید بدم یا سورپرایز کنه. این کی داری حرف میزنی؟ کسی که خودش سالاد اولویه رو تو بول سوپ آورده. آره. یا اگه نمره میخوای ولی بول درست عاشقتم حسابی که بیار. اون زیتون سیاها رو که دیدم و منو بردی زمان بچگیام کلوب برامنه تو خیابون برام اینجوری هم بودن. آره بابا من خیلی دوست ارمنی داشتم. یکی از چیزایی که برای من خیلی جالب بود سرویسی که میداد، با وجود اینکه مثل بعضیا هی عرق نمیریخت بره بیاد و اینا، یه بار میرفت یه بار میومد، اونم مثل پروانه. بعد سرویسی که داد همه چیش به موقع بود. ما نشستیم اردور 30 ثانیه بعد جلومون بود. پیش غذای عجب برقی داره آه. اینو فکر کنم خوشتون بیاد. یه ذره ایتالیایی دیگه سپیده نه جان. من گفتم ایتالیایی تو اینترویو. یونانی. منم فکر کردم ایتالیایی. من گفتم ایتالیایی. من که اصلا نفهمیدم. بخوریم ببینین دوست دارین اصلا. 100%. خوشمزه است. خوبه واقعا. پیش غذاشو من یه بار خوردم، نمیدونستم اسمش ارزو سلاده چون اسمشو اصلا کر نکردم که یاد بگیرم، ولی بسیار بسیار سالاد خاصیه که من خیلی دوستش دارم. فکر میکنم پاستاست. پاستای خیلی خاصیه که خیلی سبکه برای خوردن و همیشه من 2-3 بول از این سالاده میخورم. 2-3 کاسه. I love that. خیلی خوب. نوش جونت باشه. چطوره سوبر؟ عالی. عالیه. اینو خیلی دوست دارم. چقدر خوشمزه است. بچه‌ها رفت پشت سرش حرف بزنیم. ولی واقعا خوشمزه است. آره خیلی خوبه. صبح وقتی که منیو رو دستم دادن دیدم پیش غذا سالاد ارزو. بله. بعد گفتم ارزو این دیگه چه جور سالادیه؟ من دنیا رو زیاد گشتم، زیاد همه جا بودم، زندگی کردم، همچین سالادی به گوشم نخورده. بعد گفتن این یه سالاد یونانیه. چی بود؟ نوش جونت. فوق‌العاده خوشمزه بود. پنیر داشت، خیار داشت، همه اجزای سالادو داشت به اضافه اون پاستای با پنیر. مزه سس اون تو اونا بود، رفته بود بخورده. فوق‌العاده.
این یکی از خوشمزه ترین سالادایی بود که من تو عمرم خوردم. هیچی کم نداشت، نمک، فلفل، سس، هرچی که بهش نمیدونم چی زده بود، هیچی کم نداشت. سالاد پرفکت بود، یعنی نمیدونم چجوری بگم، بهترین بود. دیگه گفتی همه جوره. بچه ها بریم یکم دیگه نمک بس که لازمه. هانری نمک میخوره. هانری خیلی نمک میخوری. پیش غذای امشب واقعا خیلی خوشمزه بود ولی یک کم نمکش کم بود. حالا من نمیدونم یا من نمک دوست دارم ولی باز سالاد یک کم نمکش کم. فکر کنم اولی من درست اینجا تره. گذاشتم این که بی نمک ببین من دیگه هر جا برم نمک رو با خودم میبرم کلا. هیچ کس انزا هانری نمک نمیزنه. یک کوچولو فکر کنم اگه قراره که به خاطر اون نمک کم کنم امتیازو، نمیدونم. نه نکن. خدایی نکن. حالا من یه سوالی داشتم ازتون بچه‌ها. داشتم میگفتم بین مثلا حالا خودم اصلا بذارم کنار، بین شوهر جان و هانری و خودت، ما همه مهاجریم دیگه، اینجا که کشور اصلیمون نبوده، حالا هممون هم تو سنای مختلف از ایران خارج شدیم اومدیم اینجا و 100% هممون هم یه چالنجایی داشتیم که اومدیم اینجا. یعنی وقتی اومدی حالا یکی زبان بلد نبوده، یکی مثلا تینیجر بوده دوستاشو از دست داده، یکی مثلا اصلا کریرشو از دست داده، حالا اومده دوباره از نو بیزنسشو از دست داده. میخوام بپرسم که یعنی بزرگترین چالنجتون چی بود وقتی اول اینجا اومدین؟ نمیدونم شما چقدر میدونین من که چجوری ایران رو ترک کردم. من از ایران با رانندگی اومدم بیرون. رود تریپ؟ از مرز؟ بله. بله. از کدوم مرز؟ از بازرگان. بله. من یه هفته مونده به این داستانا، 1-2 هفته به این داستانا مونده. دکتر بختیار فراخوان داده بود برای راهپیمایی برای دموکراسی در ایران و از خیابون شاه از طرفای حافظ شروع شد، پیاده بعد میرفتیم به طرف میدون بهارستان. اونجا یه تانک گذاشته بودن که دکتر بختیار بیاد بالا وایسه و برای ما سخنرانی بکنه. حالا ما با چه دردسری، من به دوست کودکیم که از 14-15 سالگی باهاش دوست بودم و خیلی دوستش داشتم و میدونستم پای رفتن به اینجور جاهاست با من، زنگ زدم گفتم بیا با هم دیگه بریم. که برین تظاهرات در است؟ نه، برای دکتر بختیار، برای دموکراسی در ایران. دموکراسی یعنی اینکه ما همونایی بودیم که داد میزدیم بختیار سنگرتو نگهدار، بختیار سنگرتو نگهدار. و از قرار بود از خیابون شاه بریم. خب دوستم اومد دنبال من، ماشین که نمیبردیم چون میدونستیم نمیتونیم پارک کنیم، تاکسی میخواستیم بگیریم. از سر از نیاوران اومدیم تو سر پل ترجیح، به هر تاکسی میگفتیم خیابون شاه میرفت، اصلا جواب ما هم نمیداد. چهارمی آدم حسابی بود، نگردش گفت امروز شما رو هیچکی اونجا نمیبره، تظاهراته و من دارم میرم سید خندان، گله برین. گفتیم خیلی خوب. تا اونجا رفتیم، از اونجا دیگه ماشین گیرمون نیومد. آخر سر از پشت پل چوبی خودمون انداختیم طرفای یه جوری از توی خیابون شاه سر در آوردیم. دیدیم وسط خیابون هزاران هزار ایرانی شریف آدم حسابی شیک کردن، لباسای قشنگ پوشیدن، تمیز وسط خیابون دارن راه میرن. دو طرف خیابون درست لبه پیاده رو پلیسا با نقاب شیشه‌ای، سپر شیشه‌ای اینجوری دست همدیگر رو گرفتن، یه سپر درست کردن ما بین ایرانیانی که دارن میرن میدون بهارستان به خاطر دکتر بختیار برای آزادی در ایران و مسلمانای افراطی که توی پیاده رو بودن. من تو عمرم همچین چیزایی ندیده بودم. ریش مثلا تا کمر با دمپایی لا انگشتی، بعد خودماشون همه توی چادر پیچیده بودن، دستاشون در بودن، فوش میدادن به ما، خراب و فلان. اصلا فوشای عجیبی. بعد من و مهدی که اومدیم توی خیابون شاه، من اوزاره که دیدم گفتم بریم وسط. گفت مگه نمیبینی پلیس وایساده؟ من رفتم آستین پلیس رو کشیدم، گفتم آقا ما با ایناییم. 2 تا پلیس دستشون می‌کردن بالا، من و مهدی رفتیم تو جمعیت عین ساردین اینجوری رسیدیم میدون بهارستان. دکتر بختیار گفتش که شروع کرد با این شعر و نذاشتن تموم کنه. آن سفر کرده که 100 قافله دل همراه اوست. یکی از سطل چپ گفت شاه فلان شده رو میگه، فوشای بعد. من برگشتم ببینم کیه که یه همچین بی‌تربیتی داره میکنه.
برنگشته دیدم آسمون شد پر سنگ آجر اینا با خودشون آوردن آجر شکسته. همونجور که برگشتم دیدم یه چیزی اینجام سوخت، بعد چش چپم آب رفت توش، بعد اومد تو دهنم تلخ بود، فهمیدم خونه. برگشتم دیدم جمعیت دارن میکشن میرن که از میدون بهارستان بیان بیرون. خیلی هم سخته برای اینکه مجلس اون وسط، این برام کوچه پس کوچه است. همینجور جیغ شیون فریاد رسما ما رو سنگسار کردن. من برگشتم مهدی فقط من گفت به طرف ژاله به طرف ژاله به طرف ژاله. دویدیم تو کوچه پس کوچه های ژاله. خونه های اونجا هشتی داره، از اونها که میری تو هشتیه. یه جایی احساس کردیم که دیگه خسته شدم، گفتم مهدی خسته شدم، گفت بپیش تو هشتی. رفتم تو هشتی چسبیدیم به دیوار. نگاه کردم دیدم یه دختری با روسری نشسته اونجا. گفتم تو دیگه برای چی اینجا، تو از چی میترسی؟ برگشت گفت من فدایی خلقم، از من تو عمرم همین چیزی نشدم. گفتم خیلی خوب. دویدیم رفتیم، حالا همینجور داره سر من خون میاد. رفتیم دیدیم توی ژاله آمبولانس گذاشتن، حد زده بودن که شروع میشه. ممکنه اتفاق بیفته. خانمی که نرسی که سرمون بخیه میزد 12 تا 11 تا بخیه. او مای گاد. این هیچی هم نداشتن درد مثلا برای درد و اینا بزنن. 11 12 خشک از اینجا چکست تا اینجا. شانس آوردم نمردم. بعد خانمی که گریه اشک تو چشاش بود، ولی من اصلا عصبانی داغ من از این مملکت میرم جایی که هموطنم بخواد منو بکشه، اون سنگسارم کنه. ما برگشتیم به عهد بربریت. واقعا از بازوی نحیف من و امثال منم این انقلاب صادراتی، مملم انقلاب خودجوش از بیرون صادر نمیشه، از پس من بر نمیاد. تصمیم گرفتم برم تا اومدم مطرح کنم قضیه رو. دکتر بختیار تمام فرودگاه رو بست. بعدها توضیح داد 3 روز به خودش وقت داده که فکر کنه، چون گفته بودن که آیت الله با ایر فرانس میخواد بیاد. ببین چی بود، نمیخواست با هواپیمای ملی ایران بیاد. وقتی هم که میرسه میگن که یه مسلمون بفرستیم بالا، آقا دست هر کسی رو نمیگیره بیاد پایین، رد میکنه. وای چقدر این دست فرانسویه رو گرفت اومد پایین. بله دست مهماندار هوا. اینو یادمه، ولی چرا گفت نمیخوام. واو. خب تعریف کن، خب چی شد خلاص بعد دیگه بخیه رو زدن، ما اومدیم خونه. تا بیام فکر کنم دکتر بختیار فرودگاه رو بست، میخواست به خودش وقت بده فکر کنه با خمینی چی کار کنه. بعد من گفتم من زمینی میرم. همه گفتن دیوانه ای. گفتم نه، شما متوجه نیستین داره چه اتفاقی میفته. یکی یه جایی برای ما یه تصمیمی گرفته و من اصلا نمیخوام بمونم. دیگه غروب شد، ما صبح رسیدیم، خورشید داره طلوع میکنه، رسیدیم مرز، غروب داریم میایم بیرون، داره غروب میکنه. من همونجوری که مرز پشت سر گذاشتم، یه خود سربالاییه، داشتم میرفتم، خورشید داشت غروب میکرد. توی آینه جلو نگاش کردم، گفتم وای من دارم سرزمین حافظ و سعدی و رومی و مولانا رو پشت سر میذارم. وای تمام اون کوچه پس کوچه های کودکی رو دارم پشت سر میذارم. بعد خورشید رفت، دنبالش رفتم تو آینه بغل، دیدم. بعد یهو به خودم گفتم یواش نکن، ماشینای پشت سر اذیت میشن. یه دفعه نگاه کردم دیدم هزاران ماشین یواش کردن، همینو داشتن، همشون داشتن غروب ایران رو تماشا میکردن. ولی جالب اینجا بود، از وقتی که پام رسید به لندن، ماشینمو فروختم، جوابمو فروختم، رفتم دانشگاه، همیشه حس کردم که من خوشبخت بودم و فرزند خوانده این مملکت هستم که درش وارد شدم. It's adopted child. Yes. از همون روز اول. و اگه متوجه شده باشین، بچه خود آدم نباید با آدم ثابت کنه که آدمو دوست داره، عاشق آدمه، ولی بچه خونده آدم باید ثابت کنه، میخواد ثابت کنه که من دوست دارم، من به تو وفادارم، من درست باقی میمونم، من پیشرفت تو رو با پیشرفت خودم یکی میکنم. هنوزم همین حالت رو دارم، فرزند خونده این مملکتم. واقعا همین مثل آمریکا یا کشورهای مثل اروپا، حالا باز آمریکا خیلی بهتر از بقیه جاست، این موقعیت رو به ما داده، با اینکه مثلا خارجی هستیم یا دین‌های مختلف داریم، که اون یکسان اپورتونیتی ها یا اون موقعیت هایی رو که برای شهروندای اصلی خودش که اینجا به دنیا آمدن جدن در جد، برای خارجی ها هم
اینو گذاشتن. یعنی شما ابیلیتی اینو داری، توان اینو داری که اینجا واقعا با اون خواسته های دلت برسی. حالا میتونه تحصیلات باشه، میتونه شغل باشه، میتونه هر چیزی که فکر میکنی توش میتونی شکوفایی داشته باشی، علاقه داشته باشی. و منم با شما این احساس رو شریکم، اینه که ما واقعا مثل حالت فرزند خوانده اینجاییم، یه دینی گردنش داریم در اصل. بعدم خب مثل شما خودت چجوری اومدی؟ من مثل شما دراماتیک نیومدم، مال شما مثل فیلم سینمایی واقعا باید فیلم درست کنی راجبش. من موقع اومدم قشنگ سوار هواپیما شدم و دیگه من انقلاب شده بود از مهرآباد، انقلاب شده بود و دیگه اصلا تموم شده بود و اینا. بعد دیگه من اومدم ترکیه و از ترکیه اومدم آمریکا دیگه. خیلی من بدون ماجرا اومدم اینجا، ولی چون تینیجر بودم اومدم، مثلا 14 سالم بود اومدم، خیلی روم تاثیر گذاشت به خاطر که اون زمان حساسی واسه دوست بازی و نمیدونم تازه میخوای یه ذره حواست شده مثلا پسرا چجورین، او مثلا این منو نگاه میکنه. بعد یه دفعه همه اون ماجراها رو گذاشتم، با اینکه همیشه میدونستم تو ایران زندگی نخواهم کرد، ولی اومدم و بعد با اینکه پررو هم بودم، گفتم من همیشه دلم خواست برام اومدم، ولی روم تاثیر گذاشت، بلکه نه دیگه دوستان بودن نه کسی رو میشناختم. بعد زبانم اصلا بلد نبودم، یعنی اصلا بلد نبودم، ولی چون سنم خیلی پایین بود اینجا مدرسه رفتم، خدا رو شکر من زبان رو زود راه افتادم. خیلی جالبه وقتی ما 4 مهاجر هنرمند نشستیم سر میز به همدیگه که نگاه کردیم، انگار که بی اختیار تو چشمای همدیگه دنبال این میگشتیم که داستان تو چیه؟ داستان تو چیه؟ تو چجوری اومدی؟ ماها 20 25 تا 30 سال همدیگه رو میشناسیم، اما هرگز چنین احساسی رو نداشتیم که امشب داشتیم که کنار هم نشسته بودیم. حالا که هر کدوم شاغلیم، موفقیم، زندگی نسبتا خوبی داریم، تو نگاه ما از همدیگه این بود که تو چجوری اومدی؟ تو چرا ایران رو ترک کردی؟ مال من خیلی جالبه آخه. من ویزای اصل گرفتم، ویزای چک سلواکی جدا شدن. ویزای چک رو گرفتم که برم پراگ. از مهرآباد پرواز کردم پراگ، پیاده شدم. اونجا 2-3 روز موندم پیش کسی که باید مثلا ما رو زمینی رد میکرد. بعد 2 نفر دیگه هم 3 نفر دیگه هم باید میرسیدن. 3 تا ارمنی بودیم، یه دونه ایرانی. یعنی بعد رسیدیم و این آقایی که باید ما رو این مرز رو رد میکرد ما رو تحویل 2 تا بلده میگفتن داد و این گفت که بریم. حالا ما رسیدیم، اولین گروه حاضر شد که ماشینه بیاد اینا رو سوار کنه. خب ماشینه اومد وایساد که اینا برن، مثل که پلیس از روبرو اومد ماشین رد کرد، اینا وایسادن. دومین ماشین که مال ما بود رسید به این اولین گروهه. حالا گوش کن شوره جون، اینا رو سوار کرد رفتن. اون اولیه دور زد اومد ما رو سوار کرد. یه 10 دقیقه رانندگی کرد، پلیس جلومون رو گرفت. گرفتنتون دوباره؟ آره گرفتن، و به خاطر اینکه وقتی که شما وارد مرز آلمان میشی باید نمیدونم 1 کیلومتر یا 2 کیلومتر رد بشی تا بتونی پناهنده بشی. کمتر از 2 کیلومتر مثلا دیگه نمیتونی، بعدت میگردونن اون کشوری که رد شدی. حالا مثلا چک بودیم ما. حالا این از همه باحالتر این بود. ما حالا وایسادیم، پلیس ها اومده چه گفت خب میدونستم، کاری نکردیم که چه اصلا هممون الان مثلا من اینقدر لاغر، اون موقع ریغو لاغر جزل خسته عصبی. بعد ما رو دادن به پاسگاهشون که اینا مثلا پاسپورت ندارن. حالا ما رو بردن اونجا. حالا فکر کن ما 4 نفر 4 تا آدمی که اینه بفرمایید شما اولین بار میدیدن همدیگه رو 3-4 بود آشنا شده بودیم. بعد یکیشون اسمش هوشنگ بود، یادش به خیلی مرد آقایی بود. هوشنگ همه جا هوشنگ کرد. بعد اون 2 تا هم اسمشون هر 2 تا اسمشون روبرت بود، ارمنی بودن. رسیدیم اونجا اینا عصبی، من برمیگردم، من اون کسی که اون فلانی که مثلا ما رو چیز کرد، من میرم پدرشو در میارم اینجوری میکنم. بعد ما گفتم بابا الان هیچ چی نمیشه، صبر کنید.
لانگ استوری شورت مثلا 5 ساعت اونجا موندیم، یهو دیدیم مثلا شد ساعت 12 نصف شب یه آقای افغانی ماشاءالله 2 متر قد، سیبیل سیاه اینقدر، ابروهای سیاه، اومد خوابالو اومد نشست گفت که نمیتوانید امضا کنید، باید برگردید. خب امضا کرد، توشنگ اومد برگشت. بعد این دوتا رو نه چرا امضا کردی، باید بمونیم. بابا بیخیال بیا برو. اون یکی روبرت رفت هی چونه زد گفت شما نمیتوانید. بعد اونم اومد. بعد من رفتم. حالا من ابروهایی تو اون خندم گرفته بود. گفتم که خب حالا آقا ما نمیتونیم. گفت نه گفت قانونه. گفتم باش امضا کرد. من این روبرت آخری خیلی چیز بود. تو نمیزد. من امضا نمیکنم. بابا روبرت پدر خوب بیا برو امضا کن برگردیم چک ببین چه غلطی میکنیم. بعد میگم آقای افغانی گفت که شما این مرز رو رد شدین و به دلیل این قانون فلان آلمان نمیتوانید اینجا پناهنده بشم. نه ما میخوام پناهنده بشم. بعد یارو باز دفعه دوم کم نایس شد گفت شما نمیتوانید، شما باید امضا کنید. بعد گفت نه من میخوام پناهنده بشم. بعد یارو افغانی عصبانی شد حال دیگر سوال نکن، کلیگاه هم امضا کردن تو هم امضا کن. سوالی که سپیده جان امشب از ما کرد سوال جالبی بود، مخصوصا برای من جالبترینش مهاجرت شهره عزیز بود که به چه صورت بود و واقعا شنیدنی بود. واقعا یه داستان که نه، یه حقیقتی بود، یه تعریفی بود که برای من خیلی جذاب تعریف کرد شهره جون. حالا نوبت شوبرته، ولی شوبر جان اگه اجازه بدی من برم غذا رو، برای که نمیخوام تدیکش خراب بشه، برم ببینم غذا رو دارم چیکار میکنم، بعد برگردم غذا رو که دیگه آوردم خیالم راحت شد تو هم داستان سوال داشتی بگو تو آشپزخونه. آره دیگه گذاشتم تو فاینال میری بالا، ما برات اوپن کردیم کلا. آقا من شوبرتو خیلی دوست دارم، الان چیکار باید بکنم؟ داستان طولانی شد، خب به من که نرسید اصلا توی اون قسمت داستانمو بگم، ولی داستان شهره جان، سپیده جان و هنری جان اونقدر جالب بود که هم جدی شد هم یه ذره غمگین شد و جالب بود برام که بدونم هر کدومشون با چه داستانی چجوری از کشور خارج شدن. مال من افتاد برای یه قسمت بعدی که بتونم توضیح بدم با غذای اصلی بخش ویژه قسمت زندگی خودمو که چجوری خارج شدم. سر صبر میشینیم گوش میکنیم عزیز دل. دوستای درنگی داشته باشیم. برمیگردیم به ادامه میزبانی سپیده عزیز و دوست داشتنی و قصه هایی که میخوایم بشنویم. واسه شوبرت فقط مونده خوراک اصل کاری هم قرار سرو بشه. یه تیکه درش بیار سپیا. آقا چقدر سخته جلو دوربین غذا درست کردن. چه تدیگی انداخون تو. تدیگم سوخت. ببین تدیگ یه تیکه کربن هم بشه باز تدیگه، باز باید خوردش، ولی حرمت و جایگاهش رو خواهش میکنم شأن تدیگو نگه دارید. بله اون برنجای داغ هم روش میریزی نرم میکنه تدیگو. یعنی این از اوناست که باید همش مواظبش باش. میدونستم و نایتمرم it came true. آقا اگه تدیگ فکر میکنی سوخته است واقعا نبر سر میز، بذار اینجا منم خوشحالترم اینجوری. شما اونجا داستان تعریف کنید منم اینجا تدیگ سوخته میزنم. سوخته است. دستشم سوخت. دیوید کو؟ نه آقا این نسوخته، قهوه‌ای شکلاتی شده. سپی تو دستگاه آب لیمو گیرید این بغله که با دست تو شستی تو سالاد با دست. آقا خوراک اصل کارمون لوبیا پلو سپیده. پس تو این رو آب لیمو گیری داری که با دست رفته بودی توش با ناخن تا بند 8 انگشت. واقعا چیکارش کنیم؟ تحسینش کنیم یا بخوریمش؟ اول بخوریم ببین مزه چجوریه، بعد ببینیم اصلا تحسین لازمه یا نه. نه سپیده اصلا خوبه دستش برای من آشپزی اونجایی که خیلی. منیو رو نشونم دادن نوشته بود لوبیا پلو سپیده پس، گفتم بیچاره این داره سپیده برد. نه بابا من هنوز در شکم در این قضیه. مخصوص سپیده. عالی شده. راست میگی؟ عالی شده. یا قیافش بگم خیلی یه خوشمزه غذا است. که اینقدر بمونه یه ذره عوض میشه. غذا رو دیدین شوبرتو یادتون رفت ها؟ غذای اصلی امشب خوشمزه بود ولی خب ببینید سلیقه‌ایه، تستا فرق میکنه. یه کوچولو من انتظارم بیشتر بود از سپیده. دوست داشتم یکم اینجوری چربتر و یکم اینجوری
لذیذتر بود. روغن دیگه بچکه. با تهدیگ سوخته و برنج ماچاله تری شده. سوخته بهتره. من همیشه دوست دارم سوخته. خیلی خوشمزه ببین است. من همش میگم یکی از چیزایی که من نگران میکنم تهدیگ، بلکه تهدیگ نوگپولو خطریه، چون توش رب داره، یه ذره مواظب نباشی آنی میسوزه. زود میسوزه. من ولی این انقدر اینجا نسوخته. حرف زدم تهدیگم سوخت. ببخشید. خوشمزه است ولی. نوش جانتون دیگه، انشالله که خوشتون اومده باشه. من زیاد اهل تهدیگ نیستم، ولی اینجور تهدیگ نیستم، ولی ظاهرش فکر کنم یکم سوخته. قهوه شکلاتی من نخوردم ولی سوخته بود مثل اینکه. یکم برشته تر شده بود از اون چیزی که ما انتظار داشتیم. تهدیگ یه ذره سوخته بود دیگه، سیاه شده بود یه ذره، ولی دیگه سخته دیگه، هی بری و بیای و آتیشو کم کنی، آتیشو زیاد کنی. مطمئنم خودش هم نروس بود، نتونست اونجوری در بره، ولی خیلی خوش‌طعم بود. نوشه داره یاد میگیره، سپیدم داره یاد میگیره یواش یواش. آفرین شوبرت. سپی خوبی یا من راضی ام ازت، اصلا بد به دلت راه نده. غذای اصلی امروز فوق‌العاده خوشمزه بود. قشنگ گوشتاشم بعد بپرسم با گوشتاش چیکار کرده بود، چون گوشتاش قشنگ ریش ریش میشد. از این نبود که مثل پلاستیک 10 دفعه آدم بعد بجای. واقعا خوشمزه بود. مثل که مامانم غذا رو درست کرده بود. اونم برای خانومی که از بچگیش اینجا بود. نوش جونه. خیلی من دوست داشتم غذا. قربونت برم شوهر جون. شوبی جون میخوای بحث تو اون صحبتی که داشتیم کردیم همه مثلا قضیهشون راجع به از ایران بیرون اومدن و گفتن، یا میخوای غذا تو تموم کنی بعد چجوری اومدم بیرون از ایران؟ نه میگم. من فکر میکنم 17 سالم بود شوره جون. مادرم و پدرم با هم دیگه بحث داشتن که من رو باید خارج بکنن، چون برادرم آردی اومده بود بیرون، از من 4 سال بزرگتره، که الان سن مناسبی نیست، هست تا اینکه یواش یواش توی محلمون، من توی محله ارامنه مجیریه اونجا خونمون بود، یواش یواش این شهدای ارامنه شروع کردن بیشتر شدن تو جبهه جنگ و از این مسائل دیگه. مادرم بیشتر ترسید و اینا، مصمم شدن که منم از مرز خارج بشم بیام ترکیه. دیگه ترتیباتو دادن و خیلی خلاصه‌شو دارم میگم. با یک BMW 2002 نارنجی رنگ ما از تبریز وارد یک مثلا 5 صبح وارد یه محوطه‌ای شدیم که ما رو گفتن الان پیاده شین، پشت کوه هستیم. ما رو پیاده کردن، سوار جاسازی کردن، سوار که چه عرض کنم، جاسازی کردن توی بنز خاور، پیکاپ تراک هایی که خاکبری بود، کامیون هایی که خاکبری میکردن و اینا. ما رو جوری جاسازی کردن، 4-5 نفر جوون توی این اتاقکی که درست کرده بودن توی بنز خاورم خالی، بار نداشت. ما شروع کردیم توی کوه ها رفتن و اومدیم صاف رفتیم توی یک طویله‌ای توی یه دهی که لب مرز بود. حالا نمیدونم نزدیکای ارومیه بودیم کجا بودیم. اونجا ما رو پیاده کردن، موندیم یه روز اونجا غذا خوردیم. فردا ظهرش این طرفی که داشت کمک میکرد کرد بودن، همه کرد بودن. من از اون روز از کردا خیلی خوشم میاد، با کردا خوب شدم. اومدم گفتن که باید بریم. ما رو از کوه بردن، این 5 نفر رو دم جاده پیاده کردن، شروع کردیم کوه و بالا رفتن. سرتون در نیارم، هی از این کوه به اون کوه، از این کوه به اون کوه. ما رسیدیم به ترکیه، رسیدیم به دهکده‌ای به نام شهر کوچیکی به نام دوبه‌یزید که مرز اولین ده ترکیه است. یه هفته اونجا بودیم. بعد از وان اومدیم استانبول. از استانبول با یه پاسپورت خیلی در به داغونی که هنوز دارم، خوب یادمه که پدرم کلی سفارش کرد به قاچاقچی که ما ارامنه به خاطر یان پشت فامیلی ما همیشه ارامنه یه یان دارن دیگه. اینو خواهش میکنم اینو عوضش کنین شما که دارین پاسپورت جعلی درست میکنین. مسلمون بزنی یعنی؟ آره ارامنه مثلا تاریخی که از 1915 با ترکا داشتن و جنگ و مثلا یوسفیان نباشه. آره. یوسفی باشه. آخرش برای من شروع زدن محمد رضا کاظم تبریزیان. آخر هنوز دارم پاسپورتو. پدرم گفت آقا پدرت خوب مادرت خوب، ما اینقدر پول دادیم، خب یه اسم دیگه میزدی. چه حرف گوشکن بوده. آره. بعد گفته بودن عکس که میگیری مثلا عکس پیرن مشکی بگیر برای پاسپورت. گفتیم چرا پیرن مشکی؟
بعد فهمیدیم که این مهری رو که میخوان عوض بکنن عکس پاسپورت یکی دیگه است دیگه. اینو میخوان مهرش رو عوض کنن، تو سفیدی معلوم میشه جعل کردی، تو مشکیه اون قسمتی که مهر میزنن یه ذره میاد تو شونت رو عکس دیگه، اون تیکه جعلش معلوم نمیشه. بعد اون موقع شورجو من 17 سالمه، پاسپورتم 34 38 سالشه. گفتیم چی گرفتی واسه ما؟ anyway بعد فرودگاه استانبول تو قاچاقچیه گفت که هر 5 نفرتون پشت سر هم وای نسین تو صف. بعد گفت که یه مترجم بیارین. یه پسر ایرانی اومد، عینکی اومد، گفت قربان من اومدم مترجم بشم، هیچ کمکی نمیتونم بکنم، هیچ جوابی رو کمک از من نخواین، من فقط ترجمه. گفتم حالا ما کمک نخواستیم، حالا کارتو بکن. گفت که ایشون دارن میپرسن چرا ترکی حرف نمیزنی. گفتم خب حرف نمیزنم، حالا زبان بین‌المللی که نیست که من حرف نمیزنم. اینم داشت ترجمه میکرد. یه دفعه دیدم صداش گفت چه لارده اشاقلاری یه چیزی اینجوری گفت. یه دفعه گفتم چی شد؟ گفت ایشون دارن میگن شما 7 ماه توی ترکیه هستین، یعنی یه اوت بلد نیستی بگی، یه بله هم بلد نیستی بگی. راست من گفته فهمیدم دیگه. پاسپورت من داره نشون میده که ما 7 ماه من اونجام. خب راست میگه، یه سونای ترکی باید بلد باشم دیگه. 7 گفتم من تو خونه هوم استادی میکردم. اصلا یه چیزی گفتم خودم هم خندم گرفت. گفتم هوم استادی میکردم. شوری جون باورت نمیشه، یعنی کار خدا رو که میگم، مثل داستانی که شما تعریف کردین. گفت بهم بگو پول چقدر داره پیشش. من شنیده بودم که پلیس ترکیه رو میشه مثلا خرید، پول بدی به. و پول بیشتر هم داشتم، توی جورابم قایم کرده بودم. $300 توی جیبم بود. گفتم من اینو دارم. $300 رو گذاشتم روی میز. گفت این پاسپورتش تاریخ اعتبارش تموم شده. یعنی نه تنها تبریزیان رو خراب کرده بود یارو، نه تنها من 7 ماه اونجا بودم خبر نداشتم، 9 ماه اونجا بودم خبر نداشتم، اعتبارم نداشت پاسپورت. عالی کار کرده بوده. فقط یه جوخه اعدامم میزد اون زیر، تموم بود. گفتن برو بانک فرودگاه پول بده که اینو رینیوش کنن، پاسپورت رو تمدید کنن. بعد گفت که داری میری برلین، بهش بگو این پول داره پیشش. این ترکیه، این یزیدی که معروف بود به شمر فرودگاه، به من برگشت گفت که این بهش بگو پول داره، وقتی میره برلین داره میرسه با چه پولی میخواد اگه تمام جیبش رو خالی کرده. منم خب نمیتونستم بگم دیگه دارم بیشتر. گفتم نمیدونم همینه. این از این 300 تا 100 تاشو فکر کنم برداشت، 200 تاشو پس فرستاد این برای میز. همین مرده. آخه من هیچ شکی ندارم اسم امشب رو میذارم شب نوستالژیک ما. دیشب خیلی توی حال هوای امروز بودیم. امروز کجا هستیم و امروز داریم چیکار میکنیم، سر به سر هم بذاریم و اینا. ولی امروز بیشتر گذشته بود. ما هزار تا قصه داریم هر کدوممون، و این سفری که بهش تن در دادیم تا سفر کنیم به اینجا. و جالب بود که هممون توافق کردیم که فرزند خونده های خوشبختی هستیم که ثابت کردیم به پدر و مادرمون که ما رو انتخاب کردن برای فرزند خوندگی که شایستگیشو داشتیم. چقدر قشنگ صحبت میکنی شما شوهر جون. شوبرت شماره این آدم پرونه رو اگه داری به ما هم بده. یه 2-3 نفر هستن میخوام حتما نیان اینجا. بدمشون دست این. رو اون دستمالم انداختیم مثلا من دان. خیلی خوشمزه بود. خیلی بوغلاده. آقا بچه‌ها تا شما دارین چت میکنین اینا، من شروع کنم. اگر تموم کردین کم کم ظرفا یه ذره ور دارم، یه دسر خیلی باحالم براتون درست کردم. همسر جانم در شریک بوده. دیوید. آره دیوید هم در شریک بوده. بزن به افتخاره. واقعا سیر شدین تو رو. چایی هم همه چی ما لیسیدیم چای دیشب من امشب برای چای میام. ببینید من یه پوان ازش کم کردم به خاطر این قضیه. میگه چای دیشب خواست. من ندادم. ببین من نمیدونم تو چرا میپرسی، پس خودتو سنگین نگرد نپرس، این راحت نمیشه. غذای اصلی امروز بسیار طعم یونیکی داشت، خیلی خاص بود و خوشخوراک. سپیده کلا همیشه گفتم دست سپیده برای غذا خیلی خوبه. منم لوبیا پلو درست میکنم ولی اصلا این شکلی نیست. برنجاش همه زندن اینطوری وایسادن، همه چیش زنده است. نه امشب نمیدونم، آخه لابد یه چیزایی میزنه که من بلد نیستم، یه چیزایی توش زده بود. خیلی خوشمزه بود.
من همش میخواستم ببینم که مثلا جای غذا رو سفارش داده یا کمک داشته یا یه نفر صبح اومده رفته ما ندیدیمش. ولی نه، به نظرم از نوع پذیراییش فهمیدم که همش کار خودش بوده، کمک نداشته. برای تو چای میارم من مثل شوبرت نیستم که الان واسه یکی دیگه یه درینک بیارم بعد درینک تو رو یادم بره. کم شراب آوردم برات دیشب. یادم میرفت شراب. مگه دیشب شراب داشتی؟ سپیده شراب می‌خواسته یادم میرفت. سر همون شراب سپیده یه نمره ازت کم کرده. امشب سپیده کمک داشت 100%. شوهرشون دیل بسیار انسان خوبیه و دوست خوب ماست و خیلی هم کمکه به سپیده تو اینجور شرایط. ولی نمیدونم آخه دوستا من نمیدونم چی کار کنم. شاید شماره کم کنم. چرا؟ چون دیل اومد؟ نمره کم کردن به نظر من درست نیست. اگر کسی دستیار فقط به خاطر کمک کردن زمان کمی که برای آماده شدن داری کمکت بکنه، ولی خب تو پخت و پز اگه کسی بیاد کمک کنه این دیگه چیتینگه دیگه. توی پخت غذا فکر نمی‌کنم کاری کرده بود. بیشتر کار اسیستنت دستیار بود. اونم نبود، فقط اومد وایساد و رفت. دوستان بخش خوشمزمون پاف پیستری، یعنی شیرینیایی که باد میکنه توش پوکه، اینجوری بگم بهتره. این میشه دختر خاله نونخامه‌ای. پسر داریشه. نه این دختر خاله شیرینی ناپلونیه. شیرینی ناپلونی توت فرنگی نداره. من با توت فرنگی بعد به جای که 5 لول برات بزنم 2 لول چیز دادم، یعنی کوچیک‌تر. چه از کدوم خمیازی خریدی؟ خودم درست کردم. من شوخی میکنم. ببین یعنی من گذاشتی سر کار 2 ساعت دارم زر میزنم. نه دور از جون همه چی رو گل میفرمودین. تکس کردم بهت دیگه رسیپی رو. عجب خوبی داری شوه. واقعا همه جا کردیت میخواد بگیره. دسر امشب پاف پیستری بود. من اول فکر کردم نونخامه‌ایه، بعد که اووردن خمیرش مثل ناپلیون بود و کرمش خیلی خوشمزه بود با توت فرنگی. من خیلی خوشم اومد، خیلی خوب بود. نوش جونه. ولی از همه مهمتر چاییم بود اومد. خیلی خوشحال شدم. بابا آوردم گفتم اگه میخوام بذار یه ذره دیگه دم کنم. نه خوبه، نه دیگه بسه. آره هانی جون همه چی اوکیه دیگه. بیا یکی دیگه برات بزنم. اینطوری قالبی برش داد. گلناری برش داد. واقعا این شوهرم گفت خوبه و اون اهل شیرینه. گفتم خوب شده؟ گفت خیلی خوب شده. 2 تا خودش خورد. دسر امشب فوق‌العاده بود. شبیه ناپلونی بود. توش خامش مزه نونخامه‌ای داشت، بعد توت فرنگی توش بود. من تا حالا نخورده بودم، انقدر خوشمزه بود. بعد تازه فهمیدم که شیرینی هم بلده بپزه. بیشتر وحشت کردم. همچی که گفت این شیرینی رو خودم درست کردم گفتم خیلی خوب برد. شوهر جون ما هنوز به شما امید داریم. اصلا نترس جان ازن، من خودم اینجام. چقدر خوشمزه است. واقعا عالیه. من شیرینی خورم. شما شیرینی خور. خب الان من نظر شما شکلات هر نوع هر رقم که بگی خب خدا رو فوق‌العاده است. واقعا خدا رو شکر. من خیلی دسرهای خیلی خیلی بهتری خوردم، حتی خونه سپیده. این قسمت رو باید بگم به خاطر خامه‌ای که توش بود خیلی خوشمزه بود و توت فرنگی که گذاشته بود خیلی میچسبید این مسئله با هم دیگه. ولی خود نونش و اون حالت شیرینی که پخته بودن برای من یه ذره عادی بود. شیرینی‌های بهتری خوردم خونش. عادی بود. آها دوستان میخوایم دوباره بریم یه بازی رو با هم داشته باشیم. همون بازی جذاب و دوست داشتنی که یه چیز می‌نویسیم درشو می‌بندیم 4 تا می‌کنیم می‌ذاریم واسه. حالا ببینید خودتون دیگه. سرگرمی امشب خیلی جالبه. من با بچهای دوستام این بازی رو میکنم. اونا روی لپتاپ دارن ولی سپیده روی تلفنش داشت. یه برنامه از پروگرامه که اسامی مختلف توشه، مثلا اسامی حیوانات، اسامی موسیقی‌های معروف. بعد کاری که میکنین اینو میذارین روی پیشونی خودتون. بعد اون 3 نفر دیگه با آدرسایی که بهش میدن، نشانی‌هایی که بهش میدن، اون
میتونه حدس بزنه که چیه. آماده شو شوهر جون. 3 2 1 آخ یه دقیقه بیشتر وقت نداریم. خوشگل دومش رو به عنوان پوست مکار. میگیردن دور چند گردنش. 11 یه میگن حیوان یه شبیه مکار. سگه، دومش خیلی جیه اکسپنسیوه. مکار. روباه مکار. آفرین. روباه بله بله فاکس. بریم فاکس، پایین، فاکس. بریم پایین. بله. بریم پایین. اوکی. این اینم خوشگل که- یه گربه‌ای که خط خط توی چیچی ایندیا بنگال. و تو تایگر. چیه بنگال؟ ببر بنگال. آفرین. تایگر. گفتم خودم اشتباه. این این شیر اینم که میده، دیگه همه همه چی چی یه میده. حیوانی که گاو، شیره. گاو. بله بله. منم بزن پایین پایین. بردی. اینم یه اینم نوع که با بزرگتر. بزرگشون. شامپانزه. نه بزرگش. بزرگش. پشتشون نقره‌ایه. اینجوری میکنن. تارزان هم چیز یه نوع فیلمش هم میمون اومد بزرگه. میمون فیلم هم خیلی داره. بزرگ. فیلم کینگ کنگ. کینگ کنگ. نه چیه چه کی حیوانیه؟ حیوانش. امشب شب فوق‌العاده خوبی بود. من فکر میکنم که سرسخت‌ترین رقیبم تا اینجا سپیده است، خوب اومد جلو. چون قوی کار فوق‌العاده کرد. بود. هر چی که اوورد، هر کاری که کرد، از مهمانداریش، از تزیین گلاش، از نحوه برخوردش ما از اینکه ما اینقدر توی خونهش احساس می‌کنیم توی خونه خودمون نشستیم. آشپزم که هست. پس نمره‌ای که امشب به سپیده میدم برای وجودش میدم به 10. به دم شما گرم. دم شما گرم. من امشب نمره 10 میدم بهشون، به خاطر طعم غذا، به خاطر نوع پذیرایی و صمیمیت و گرمایی که همیشه تو مهمون نوازیش هست و عشقی که تو غذا پختنش میریزه همیشه. بابا شوبرت تو کی بودی؟ این دور چشاش سیاهه. آره مثل که نقاب زده. عینک داره. نه نقاب کوچولوه. پاندا. نه کوچولوه. شبیه مثل گربه است ولی گنده تو آشغالا زیاد تو آشغالا میگرده. میگرده. این خود خمینیه. شامپانزه. نه. میمون. آفرین. باریکلا. میمون. اوکی. برو. امشب به سپیده عزیز نمره 9 میدم. 9 عالی کار کرد. امیدوارم راضی باشه از من. یه نمره ای که فقط کم میکنم به خاطر نمک غذا. یعنی نصف کم کردم. نصفشو برای کم نمکی سالاد، دیدی؟ نصفشم به خاطر لوبیا پلو. دوست داشتم یکم اینجوری چربتر بود. روغن بچکه. شو میخواستم به انگلیسی. بگیم 3 2 1. این یه ماهی زیر دریاست که سیبیل هم داره. ولی سپیده سرخش داره می‌کنم. الان تو اتاق، ولی ماهیش هم هست. آره نصف اسمش مثل گربه حیوان میمونه منه، صورتش. نصف اسمش تو دریاست. گربه مثل گربه از صورتش. کتفیش. آره آفرین. این یه پرنده است، حرف میزنه. حرف میزنه. توتی. باریکلا. این یه همون اسب که راه اسب راه چی؟ خر راه گوره خر. باریکلا. این خطرناکه تو دریا بگیرته. خطرناک. سرویسی. اسمش چیه؟ رنگش یه چیه؟ رنگ و اسم داره. سایزش چیه؟ سایز و رنگش. بزرگترین. بلو شارک. نه تو نگو دیگه. نه من کی گفتم. میگه بزرگترین. بزرگترین نهنگ. نه گاز دیگه دندونا اینجوری داره. میگم پوسته از دیگه. تو آره فیلم پوسته پوسته بود. چیچن و پوسته. به انگلیسی بگو اسم داره. جاز. Great White Shark. پس کن. میگه پاپی طول سگ. از این شبی که خودم هستس بودم و میزبان بودم راضیم، به خاطر که از گروهمون راضیم. یعنی من خب هانری و شوبرت که خیلی سال میشدم، شوره جونم مثلا مثل قنده، واقعا میاد آدم کیف میکنه از هم صحبتیشو، نمیدونم از خاطراتی که داره و از نظریاتش و اصلا باقلواست. گله، واقعا گله. خیلی حال کردم. اگه بخوام 1 تا 10 به خودم نمره بدم راجع به همه کل قضیه، مثلا میگم چه میدونم 6. نه برو بالا. فر باشه دیگه همه چی. نه بابا دست کم نگی خودت تو سپی. خدا کنه 6 بدن، حالا 5 و 4 اینطوره 3 2 نباشه. اعتماد به نفست کجا رفته دختر؟ بله دوستان، شب به پایان رسید و خودتون متوجه شدید تا اینجا سپیده گروه مال خودش کرده، چون شوبرت شب قبل 24 امتیاز گرفته بود. امشب سپید 2 تا 10 و 9 گرفت، شد 29 امتیاز. تا فردا شب بریم پیش میزبان سوم ببینیم اونجا چه خبره. تا درودی دیگر، بدرود.
اومدیم لس آنجلس جونو همه اومدیم لس آنجلس شهر فرشته آقای خوشمزه نونای برشته همینه شهر ما شد تهران دوم اینجا ایرانی ان تموم مردم دوباره از را رسید فصل رقابت من و تو نو شده به این ضیافت همه مهمون ما بفرمایید شام داداش هول نده خوب یه ذره آرام آخ آخ آشپزیه بفرمایید شام عجب گروه‌هایی ریخ بالا پرها حالا منو تو سوقاتی چی آورده بشین تماشا کن ببینی کی برده هر هفته 4 چهره جذاب که آشپزیشونو نمیدیدی تو خواب یه شب میزبانن و 3 شب رو مهمون همه اهل هنر لیلی و مجنون جواب بده اومدیم لس آنجلس بفرمایید شام بفرمایید شام بفرمایید شام چی میدن بیا برو تو